شنوندگان عزیز، با یاد زندانیان سیاسی و با آرزوی آزادی همه زندانیان سیاسی، گرمترین و بی‌پایان‌ترین درودها و سلامهای ما را بپذیرید. صدای ما را از رادیوی ملی آزادگان می‌شنوید. شماره تلفن ما 408-448-2400. آدرس سایت اینترنتی ما www.iran57.com و آدرس ایمیل ما info@iran57.com می باشد. شنوندگان عزیز، به بخش خبرهای سیاسی، اجتماعی، اقتصادی، کارگری و حقوق بشری هفته توسط آقای اکبر روحانی، روزنامه‌نگار و فعال حقوق بشر توجه بفرمایید. با سلام خدمت شما شنوندگان عزیز رادیو آزادگان، در خدمت شما هستیم طبق روال هفته های گذشته با اخبار کوتاه ایران در هفته ای که گذشت. محسنی اژه‌ای گفته که اتهام معاونت در قتل به سعید مرتضوی تفهیم شد. هرچند معاونت در قتل از کیفرخواص سعید مرتضوی حذف شده بود، اما سخنگوی قوه قضاییه با تایید خبر تفهیم اتهام معاونت در قتل به سعید مرتضوی در کیفرخواص پرونده کهریزک گفت این اتهام تفهیم شده ولی هنوز دفاعی انجام نشده است. با غیر علنی شدن جلسه دادگاه رسیدگی به اتهامات سه قاضی برکنار شده کهریزک، قرار بود محسنی اژه‌ای گزارش این دادگاه را بدهد که تا کنون این گزارش ارائه نشده است. به گزارش مهر، غلام حسین محسنی اژه‌ای صبح پنجشنبه در حاشیه دیدار رئیس قوه قضاییه با علمای استان گلستان گفت این اتهام تفهیم شده ولی هنوز دفاعی صورت نگرفته است. در جلسه اخیر شکایت شکات خود را مطرح کردم و دفاع در جلسه بعدی انجام شد. اما آب در اصفهان مسئله ساز شد. درگیری مردم با نیروهای انتظامی. دنبال اعتراض جمعی از مردم اصفهان به انتقال آب این استان به یزد، چند روز پیش بین معترضان و نیروهای انتظامی درگیری ایجاد شد و چندین اتوبوس به آتش کشیده شد. در حالی که اعتراضات مردم به درگیری با نیروهای انتظامی کشیده شد، قرار بود مجلس برای بررسی وضعیت آب استانهای اصفهان، یزد، چهارمحال بختیاری با حضور وزیران اطلاعات، نیرو و کشور جلسه‌ای برگزار کند. مشکل کمبود آب تاکنون مشکلات زیادی برای کشاورزان اصفهانی ایجاد کرده که کشاورزان منطقه در اعتراض به کمبود آب و انتقال آب این استان به یزد از دو ماه پیش اعتراضات خود را آغاز کرده بودند که چهارم اسفند ماه به شکست شدن خط انتقال آب به استان یزد همراه شد. سایت سپاه اصفهان درگیری ها را تایید کرده و دولت را مقصر دانسته و گفته که کودک 3 ساله ای نیز در کماست. سایت سپاه در این استان دولت و عده آشوبگر را مسئول این آرامی ها خواند. در همین حال چند تن از ساکنان این منطقه با شلیک گلوله مجروح شده که یکی از آنها در کماست. یکی از کشاورزان جوان اصفهانی که 2 تن از اعضای خانوادهش در درگیری های اخیر روستای ورزنه این استان زخمی شده است، در گفتگو با مسیح علی نژاد میگوید که کودک 3 ساله یکی از کشاورزان منطقه در اثر تیراندازی زخمی شده و در کماست. تعلل در برخورد با تخلفات مالی انتخابات 88 و هشدار وزیر اطلاعات نسبت به سوءاستفاده های اقتصادی احتمالی. در حالی که هنوز به تخلفات مالی انتخابات دوره پیش رسیدگی نشده، وزیر اطلاعات نسبت به سوءاستفاده اقتصادی احتمالی در رابطه با برگزاری انتخابات‌های ریاست جمهوری و شوراهای شهر و روستا در سال 92 هشدار داد. وزیر اطلاعات نگفت به رغم شواهد و مدارک چرا تا کنون با نزدیکان احمدی نژاد که از منابع دولتی برای انتخابات استفاده کرده بودند برخورد قانونی نشده، اما ادعا کرد امروز جریان فتنه با پشتیبانی‌های مالی که از بیرون و داخل می‌شود تلاش دارد با گفتمان مبارزه با فساد اقتصادی مقابله کند. لذا تأکید من این است که ما دستگاه‌های نظارتی با توجه به اینکه سال 92 دو انتخابات بزرگ ریاست جمهوری و شوراهای شهر برگزار می‌شود، برای جلوگیری از سوء استفاده‌های اقتصادی که ممکن است انجام شود اقداماتی را انجام دهیم. عضو شورای رقابت گفته که افزایش قیمت خودرو ناشی از مصوبه دولت بود. احمدی نژاد هم تایید کرده. در حالی که احمدی نژاد در مصاحبه زنده تلویزیونی اخیر خود به ظاهر از افزایش قیمت خودرو
انتقاد کرده بود یک عضو شورای رقابت فاش کرد که رئیس دولت شخصا مصوبه دولت برای افزایش قیمت خودرو را تایید کرده و معاون اول او هم آن را ابلاغ کرده است. قاضی ناصر سراج که عضو قضایی شورای رقابت است در گفتگو با فارس درباره افزایش قیمت خودرو و مشکلاتی که برای شهروندان در این زمینه ایجاد شده است گفت در پی افزایش قیمت خودرو از سوی خودروسازان داخلی در راستای وظیفه شورای رقابت مبنی بر تنظیم دستورالعمل قیمت در مورد خودرو که با توجه به شرایط و وضعیت آن در کشور و اقتصاد انحصار محسوب می شود، مسئولین دو شرکت خودروسازی ایران خودرو و سایپا و نیز نمایندگان سازمان های زیر رب جلسه ای برگزار کردند و با حضور ایشان پیرامون موضوع و علل افزایش قیمت خودروها بحث و بررسی مفصلی انجام شد. احمدی نژاد خطاب به زرقامی گفته که صدا و سیما باید مخاطب میلیاردی داشته باشد، نباید هر ننه قمری بتوانند ماهواره های ما را پایین بیاورند. احمدی نژاد در ادامه بلندپروازی هایش با تاکید بر لزوم شکلی شبکه های کابلی اظهار داشت صدا و سیما باید مخاطب میلیاردی داشته باشد و شبکه های کابلی میتواند کمی بار صدا سیما را سبک کند. محمود احمدی نژاد پیش از ظهر روز یکشنبه در مراسم افتتاح دو شبکه تلویزیونی تماشا و سلامت با بیان اینکه در دنیای امروز برخی ها دنبال پر کردن لحظه چشم ها و گوش هاست اظهار داشت هر چقدر اطلاعات پراکنده تر سطحی تر باشد به نفع اربابان حاکم بر جهان است. وی در ادامه صحبت هایش به مضاف خطاب به مدیر شبکه 4 گفت میخواهید الان هم بگم. احمدی نژاد با یادآوری این مطلب که بنده زمانی با آقای زرقامی عرض کردم که باید تمام اندیشمندان درجه یک همکار صدا و سیما باشد تصریح کرد، باید همه این اندیشمندان پشت پرده بیایم و فارغ از حوادث لحظه ای کار خود را دنبال کنم و این شدنی است. هرچند کار سختی است و شما هم محدودیت های زیادی دارید و کسانی که در کار شما دخالت می کنند الا ماشاءالله بسیار زیاد است، ما هم اینها را می فهمیم. اما گزارش مجلس درباره حادثه قم. حادثه قم سازماندهی شده بود، برای آینده هم برنامه ها دارن. هنوز یک ماه از حادثه قم نگذشته، مجلس با جزئیاتی گزارش خود از این حتاکی را تهیه و اعلام کرد که حادثه قم سازماندهی شده بود و اختلالگران برای کل سیستم برنامه دارن. در روز 22 بهمن و یک هفته بعد از استیضاح جنجالی، عده‌ای در حرم حضرت معصومه در قم با اخلال در سخنرانی رئیس مجلس شورای اسلامی به سمت وی مهر و کفش پرتاب کردند. پس از این حادثه مجلس کمیته‌ای برای بررسی موضوع تشکیل داد. اما سخنگوی وزارت خارجه واکنشی که نسبت به گزارش احمد شهید نشون داده و گفته که گزارش احمد شهید غیر مستند و جانبدارانه است. پس از آنکه احمد شهید در چهارمین گزارش خود از نقض حقوق بشر در ایران انتقاد کرد، سخنگوی وزارت امور خارجه به کشور ما گزارش اخیر وی را همچون سایر گزارش های دیگر جانبدارانه، غیر مستند و تکرار ادعاهای کشورهای غربی علیه کشور ما خواند. به گزارش واحد مرکزی خبر، رامین مهمان پرست از رسانه های معاند یا منافع ملت ایران و گروه های تروریستی شناخته شده به عنوان منابع غیر معتبر طرح اتهامات احمد شهید علیه جمهوری اسلامی ایران یاد کرد و با اظهار تأسف از انتشار چنین گزارشی که اعتبار سازوکار حقوق بشر سازمان ملل را به طور کامل به مخاطره انداخته است، آن را فاقد وجاهت قانونی دانست. اما واکنش وکیل ستار بهشتی به سخنان بروجردی، فاقد ارزش قانونی است، در حیطه وظایف خود اظهار نظر کنید. وکیل مدافع اولیای دم ستار بهشتی با انتقاد از اظهار نظر یک نماینده مجلس در رابطه با پرونده ستار بهشتی گفته که هر گونه اظهار نظر درباره پرونده ای که هنوز نه به دادگاه رفته و نه در دادسرا منع تعقیب خورده فاقد ارزش است. علایالدین بروجردی رئیس کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجه مجلس گفته بود که مسئله پرونده این وبلاگ نویس خاتمه پیدا کرده است. این نماینده برخلاف تصریح گزارش مجلس مدعی شد شاید علت مرگ ستار بهشتی و نگرانی از شرایط زندان بوده است. در همین رابطه مادر ستار بهشتی گفته که دادگاه رسیدگی به قتل ناجوانمردانه فرزندم باید علنی باشد، به خواسته هم رسیدگی نشود در مقابل دادگاه خود را به آتش می کشنم.
اما با رسیدن مراسم آخر سال، فرمانده ناجا گفته با هر گونه تجمعی در چهارشنبه سوری مخالفی. فرمانده نیروی انتظامی با اشاره به نزدیکی ایام چهارشنبه آخر سال، با تأکید بر اینکه با هر گونه تجمعی تحت عنوان هماهنگ شده و غیره مخالفیم، اظهار کرد ناجا تجربه خوبی از تجمع در پارک‌ها و اماکن عمومی نداشته است. به گزارش ایسنا، سردار اسماعیل احمدی مقدم در حاشیه همایش فرماندهان مرزبانی سراسر کشور گفت در خصوص حوادث چهارشنبه آخر سال، اگر روند حوادث طی یک دهه اخیر را نظاره کنیم، مشخص می شود که این حوادث همواره کاهش داشته، به طوری که در گذشته از اوایل اسفند ماه عده‌ای با استفاده از مواد منفجره به استقبال چهارشنبه آخر سال می رفتند. اما در سالهای اخیر این حوادث تنها به یکی دو ساعت در شب چهارشنبه سوری محدود شده است. هشدار دیوان محاسبات به استانداران: هر گونه استخدامی جرم است. در حالی که دولت برای استخدام هزاران نفر مجوز صادر کرده، معاون حقوقی و پارلمانی دیوان محاسبات کشور از تذکر این سازمان به استانداران و مسئولان اجرایی سراسر کشور برای عدم اجرایی مصوبه استخدامی مهرآفرین به دلیل مغایرت با تعداد زیادی از مواد قانونی خبر داد. اما وزیر اطلاعات گفته که بیش از 600 خبرنگار ایرانی عامل استکبار ضربه خوردند. وزیر اطلاعات اظهار عقیده کرده بازداشت و احضار خبرنگاران دستشانده استکبار موجب آشفتگی و برهم ریختگی دشمنان نظام جمهوری اسلامی شده است. به گزارش خبرگزاری دولتی ایرنا، حیدر مصلحی در همایش ائمه جمعه و جماعت استان اصفهان مدعی شد که مجموعه متشکل از 600 خبرنگار که 150 نفر آنان در داخل کشور اما بقیه در خارج کشور فعالیت رسانه‌ای خود را هماهنگ می‌کردند، مورد ضربه سربازان گمنام امام زمان قرار گرفتند. وی افزود برخی عوامل رسانه‌های داخلی مرتبط با شبکه‌های ضد انقلاب بودند که شناسایی آنها باعث شد برنامه‌های دشمن بار دیگر با شکست مواجه شود.